به درد بخورترین فیلترهای دوربین کدوما هستن؟ سلام علیکم، خیلی مخلصیم، خیلی خوش اومدیم به کانال 53. خیلی از بچه‌ها موقعی که وارد این عرصه میشن، عرصه عکاسی و تصویر برداری، همیشه این سوال براشون مطرحه که ما چه لنزی بگیریم و چه دوربینی بگیریم. ولی یکم که تجربه کسب میکنن، میان بالاتر تو مراحل حرفه‌ای تر، این سوال براشون پیش میاد که خب الان چه فیلتری بگیریم. امروز تو این محتوا در مورد به درد بخورترین فیلترهای دوربین حرف میزنیم. شاید باورتون نشه، اما یه تیکه شیشه کوچیک که جلوی لنز بسته میشه یه تفاوتی ایجاد میکنه که یه عکس معمولی به یه شاهکار هنری تبدیل میشه. فیلترها نه فقط برای اینکه ابزاری هستن از لنز ما محافظت میکنن، بلکه ابزاری هستن که افکت و خلق نوری توی تصویرمون، فیلم هامون و عکس هامون ایجاد میکنن که ادیتورهای دنیا حتی توی خوابش هم نمیبینن. البته با این هوش مصنوعی و فلان همه کاری میشه روی ویدیو عکس کرد، ولی مهم اینه که سر پروژه، سر اونجا که داریم عکاسی و فیلم برداری میکنیم، به درستی و اونجوری که میخوایم بتونیم اون تصویر رو در بیاریم. این خیلی مهمه در مراحل حرفه‌ای تر بچه‌ها، این خیلی مهمه. اگه شما یک عکسی، یک شاهکار و هنری رو بتونین ایجاد بکنین، یک عکسی رو ایجاد بکنین، تو نمایشگاه‌های کل سراسر دنیا این رو ازتون میپذیرن. ولی اینکه بیش از حد اگه ادیت شده باشه، این موضوع این چی میگه، ادیت شده باشه عکس و ویدیوهاتون دیگه اون رو ازتون قبول نمیکنن. تو این ویدیو جامع و تخصصی میخوایم 6 تا از مهمترین، جنجالی ترین، خفن ترین و به نوعی میشه گفت ادایی ترین فیلترها رو با هم مقایسه کنیم، بررسی کنیم، اینکه ببینیم کدوم واقعا پول خرج کردن داره، کدوم صرفا فقط یه محافظه، کدوم اداییه. اگه داریم تو ژانرهای مختلفی کار میکنیم، کدوم رو اول باید تهیه بکنیم، کدوم برامون الزامیه. همه اینا رو با هم بررسی کنیم. پس بهتون پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو با من همراه باشین تا این قضیه رو کلاً ببندیم. یک فیلتر CPL یا پولارایزر دایری. اگه اینجور در نظر بگیریم که سردمدار این فیلترها کدوم هست، میگیم فیلتر CPL. اگه تو ژانر طبیعت، منظره دارین فعالیت میکنین، یا تو اکثر اصلا ژانرها، داشتن فیلتر CPL تو کیف دوربینمون اصلا الزامیه. فقط میتونم بگم که یه دونه این فیلتر CPL رو تو دوربین، تو کیف دوربین رو داشته باشین دیگه کلا همه چی رو بیخیال بشین. فیلتر CPL اثری و افکتی به تصویر شما میده که کاملا غیر قابل شبیه سازی تو ادیت هستش. یه چند تا از عکسایی که با فیلتر CPL گرفته شده رو ببینیم بیایم. خب فیلتر CPL چطور کار میکنه؟ ببینید، نور خورشید وقتی با سطوح غیر فلزی مثل آب، شیشه یا حتی مولکول‌های بخار توی هوا برخورد میکنه، جهتگیری اون عوض میشه و به حالت اصطلاح هم میگیم به پولاریزه در میاد. این نور پولاریزه همون چیزیه که باعث میشه تو عکاسی منظره و لندسکیپ آسمونمون رو مات ببینیم، یا وقتی میخوایم از پشت شیشه مثلا داخل ماشین رو عکاسی بکنیم، فیلم برداری بکنیم، یا داخل یک مغازه‌ای رو از پشت شیشه عکاسی و فیلم برداری بکنیم، روی شیشه خودمون و محیط دوربرمون بازتاب داده میشه. فیلتر CPL مثل یک عینک آفتابی، میتونم بگم هوشمند، برای لنز شما عمل میکنه. داخلش کریستال هایی داره
که وقتی این فیلتر رو میچرخونید، این فیلتر دو تیکه‌ای هستش، وقتی این فیلتر رو میچرخونید اون نورهای مزاحم و جهتدار رو بلاک میکنه. فیلتر CPL یا پولاریزه کجاها استفاده میشه؟ عکاسی منظره. آسمون آبی رو 10 برابر میتونم بگم که پررنگتر و عمیق‌تر میکنه. کنتراست بین ابرها رو وحشتناک بالا میبره. انگار اصلا موقع عکاسی فتوشاپ هم روش نصب شده باشه. عکاسی از آب. میتونید بازتاب نور از سطح آب رو کلاً حذف کنید و ته دریاچه یا رودخونه رو کامل ببینید. ببینید خیلی خوبه. اصلا فیلتر CPL واقعا چیزایی به آدم نشون میده که با چشم هم قابل مشاهده نیست. فوق‌العاده است. ببین این بازتاب نوری که از روی آب ما میبینیم به هیچ جوره تو ادیت حل نمیشه. آقا حل نمیشه این مورد، فقط با هوش مصنوعی حل میشه، یه اونم مصنوعی میشه. این بازتاب نور که ما از اونجا میبینیم دیتاها و اطلاعات توی پیکسل رو کلا میسوزونه. به خاطر همون ما به هیچ وجه نمیتونیم تو ادیت اون قسمت رو برگردونیم و مثلا ته دریاچه رو ببینیم، ولی با فیلتر CPL وقتی میچرخونیم این نورهای بازتاب شده کلا حذف میشه و ما اصلا یه تصویر با کیفیت و محشری رو میبینیم. در عکاسی معماری مخصوصا جاهایی که شیشه کار شده باشه، بازتاب آزاردهنده نور از توی پنجره ها یا نمای شیشه ساختمون رو از بین میبره و به شما این اجازه رو میده که داخل خونه هم دیده بشه. ببین بچه، این مثل عکاسی بازتاب آب دیگه، این بازتاب از روی شیشه رو به هیچ وجه دیگه تو ادیت نمیشه حلش کرد، اوکیش کرد. اینو موقع عکاسی و تصویربرداری فقط با فیلتر CPL یا پولاریزه میشه که اوکیش کرد. اصلا محشره. مخصوصا تو عکاسی معماری حیفه که این فیلتر رو نداشته باشیم. تو فرض کن یه معماری، یه عمارتی رو داشته باشه که شیشه هم کار شده باشه ولی این بازتابه کلا اذیتت کنه، این فیلتر CPL اونجا کلا نجاتت. خب اینجا میپرسین که آقا اینجوری که تو با آب و تاب داری تعریف میکنی این فیلتر CPL ضروریه یا نه؟ نظر تخصصی من اینه که اگه عکاس منظری یا معماری هستی، ببین از نور شبت هم که شده بزن این فیلتر رو بخر بذار تو کیفت. این فیلتر اولویت اولته. هیچ نرم افزاری نمیتونه بازتاب رو از ریشه حذف کنه. ادیت فقط کاری رو میکنه که رنگ ها تقویت میشن، اما CPL کاری میکنه که رنگ ها از منبع خالص باشن. خب این آقا فیلتر CPL چه معایبی داره؟ CPL فقط یه نکته مهمی داره، کمی از نور ورودی رو میگیره، حدود 1 یا 2 استاپ. یعنی مجبوری تو محیط‌های تاریک‌تر یکم ایزو رو بالا ببری یا سرعت شاتر رو تو پایین بیاری. و یه نکته فنی‌تر، در لنزهای فوق واید اگه زیاد بچرخونیش ممکنه تیرگی آسمون تو کل کادر یک نواخت نباشه، پس باید با دقت اون موقع انجام بشه. یه چیزی هم اینجا بگم کم نشه از داستانمون، این که فیلتر CPL یا پولاریزه بیشتر بازتاب نوری که از زاویه 45 درجه به دوربین برخورد میکنه رو حذف میکنه. یعنی اکثرا تو این زاویه حذف میکنه، نه اینکه کل بازتاب ها رو حذف کرده باشه. مثلا تو عکاسی معماری ما اگه فیلتر رو بچرخونیم قسمتی از بازتاب های پنجره ها رو حذف میکنه، احتمال داره یه قسمتیش هم باقی بمونه. 2. فیلتر ND یا چگالی خنثی. اگه CPL رو بگیم که پادشاه فیلترهای عکاسیه، ND رو میتونیم بگیم که مثلا فرمانده یا وزیر فیلترهای فیلم برداری. اصلا ND خوراک فیلم برداری. چرا حالا فیلتر ND برای فیلم برداری حیاتیه؟
فیلتر اندی همون جوری که از اسمش پیداست یه فیلتر خاکستری رنگ، اصلا چیز خاصی هم نیست. خب مثل دقیقا میشه گفت که مثل عینک آفتابی عمل میکنه. فقط میزان نور ورودی به سنسور رو کم میکنه. همین. الان میگی که همین میبرم بالا دیگه، سرعت شاتر رو میبرم بالا، سنسور نورم کم میشه، بیزو رو میارم بالا، دیافراگم اصلا میبرم. نه، ببین میزان نور ورودی به سنسور رو کم میکنه بدون اینکه رنگ عکس رو تغییر بده. خب سوال اساسی اینجا مطرح میشه، چرا فیلمبردارا هی تاکید میکنن به اینکه اندی باید داشته باشیم، فیلتر اندی باید داشته باشیم؟ چرا فیلمبردارها بدون اندی نمیتونن کار بکنن؟ آره اینجاست. مگه نمیتونن سرعت شاتر رو بالا ببرن نور ورودی کم بشه؟ مگه نمیتونن دیافراگم رو ببندن؟ مگه نمیتونن عدد ایزو رو پایین بیارن؟ اینجا میرسیم به این سوال. تو فیلم برداری یه قانون طلایی داریم، قانون 180 درجه. این قانون میگه برای داشتن یک موشن بلر یا محوی حرکت سینمایی و طبیعی، سرعت شاتر شما باید تقریبا 2 برابر فریم ریتتون باشه. مثلا اگه با 25 فریم بر ثانیه فیلم میگیرید، سرعت شاترتون باید حدود 1/50 باشه. اگه دارید 1/50 فریم میگیرید، باید 1/100 باشه. حالا بیایم با یه مثالی براتون توضیح بدم این مورد رو. به طور مثال ما تو فضای باز میخوایم یک فیلمی رو تصویرش رو بگیریم. میخوایم از این طرف این قانون رو رعایت بکنیم که قانون 180 درجه سرعت شاتره. حالا ما میایم مثلا روی شاتر رو روی 1/50 نگه میداریم وقتی داریم با فریم ریت 25 فیلم برداری میکنیم و اینجا میخوایم که عدد دیافراگممون رو بیاریم پایین تر، مثلا از 2.8 1.8 فلان استفاده بکنیم تا اون بک‌گراند هم محو بشه، تصویرمون سینمایی تر بشه، جلوه خاصی داشته باشه. خب نتیجه چی میشه؟ ایزو در حد پایین ترین حد ممکنه. دیافراگم رو میخوایم بیاریم پایین تر، میخوایم بک‌گراندمون بلور باشه. سرعت شاترمون رو نمیتونیم از 1/50 بالا ببریم به خاطر اینکه میخوایم این قانون رو رعایت بکنیم. نتیجه چی میشه؟ 100% تصویر اوور اکسپوز میشه. تنها راه حلی که اینجا میاد وسط فیلتر اندیه. با فیلتر اندی اینجا میای دیافراگم هر چقدر میخوای میاری پایین تر، سرعت شاتر تو روی 1/50 نگه میداری و عشق میکنی. خب آقا ما در مورد فیلم برداری گفتیم، عکاسا از فیلتر اندی چه حالی میتونن بکنن؟ چه عشقی میتونن داشته باشن؟ برای عکس‌های لانگ اکسپوژر. عکس‌های لانگ اکسپوژر رو براتون توضیح دادم قبلا، یه بارم براتون میگم. همونایی هستن که مثلا میبینی آبشارها نرم و به صورت شیری هستن یا ابرها تو آسمون کشیده شدن. اینا رو میگیم عکس‌های لانگ اکسپوژر. بعد تو فرض کن تو روز روشن به خاطر برای اینکه عکس لانگ اکسپوژر بگیری یا سرعت شاتر رو باید بیاری پایین‌تر دیگه، چند ثانیه یا حتی چند دقیقه بیاری پایین‌تر تا اون زمانه ثبت بشه، به خاطر همون محو بشه، مثلا آبشار. خب تو روز روشن میخوای همچین کاری بکنی، خب قطعاً اوور اکسپوز میشه دیگه. اینجاست که اندی میاد وسط، میگه که داداش من اف-استابتو میارم پایین، نورتو میارم پایین، تو با خیال راحت سرعت شاترتو بیار پایین تا اون اوور اکسپوز باحال رو با هم داشته باشیم. خب ما به دو شکل فیلتر اندی داریم، فیلتر اندی ثابت، فیلتر اندی متغیر. نسخه های ثابتش عدد ثابتی داره، مثلا اندی 400 800 یا 1000 و اندی های متغیر 2 تیکه شیشه هستن که به صورت پولاریزه هستن و با چرخوندنش میزان تیرگی رو میتونیم تنظیم بکنیم. مثلا میگن که از 400 تا 1000 و خیلی کاربردی برای فیلم برداری. اما حواسمون باید باشه که فیلترهای اندی ارزون قیمت
کالر کست تو تصویرمون ایجاد میکنن. یعنی به اصطلاح میشه گفت که یک تمی، من یه فیلتری گرفته بودم قبلا، فیلتر اندی بود، یه افکت و رنگ قهوه‌ای به تصویرم میداد. مدل ارزون قیمتی بود چون مجبور بودم زود تهیه بکنم برای یه پروژه و اون اونجوری بود که حالا بعدم پسش دادم و یه مدل بهتریشو گرفتم. بسیاری از متخصصین حوزه سینما و تولید محتوا خرید یک اندی با کیفیت رو برای لنز اصلی خودشون کاملا ضروری میدونن، به خصوص برندهایی که به خاطر شیشه درجه 1 و نداشتن کالر کست معروفن. 3 فیلتر یووی یا ماورا بنفش. میرسیم به جنجالی ترین فیلترها. فیلتر یووی، این فیلتریه که همه موقعی که میخوان این وارد این عرصه بشن تهیهش میکنن و خیلی جنجالیه این که آقا یووی اصلا به درد میخوره، اصلا به درد نمیخوره، که قبلا کلا توی محتوای جداگونه کلی در موردش گفت کردیم، کلی در موردش حرف زدیم، بررسی کردیم. اگه توی این مورد تردید داری که بخری یا نخری، بهت پیشنهاد میکنم که اون محتوا رو ببینی تا بهتر بتونی تصمیم گیری بکنی. در تئوری این فیلتر نور ماورا بنفش رو حذف میکنم. خب این که خیلی خوبه. خب اینجوری براتون توضیح بدم. در دوران عکاسی با فیلم قدیما، موقعی که با هنوز سنسور دیجیتال نبود، با فیلم بود، این کار برای از بین بردن اون مه خفیفی که بهش میگفتیم هیز ضروری بود. اون هیز رو حذف میکرد. الان تو فتوشاپ با گزینه دی هیز ما این گزینه رو داریم. ولی تو عصر دیجیتال، حالا گوش کنی به واقعیت، حالا تو عصر دیجیتال سنسورهای دیجیتال مدرن خودشون فیلترهای یووی و آی آر که همون مادون قرمز هست، خودشون به صورت داخلی این فیلترها رو دارن. پس در اکثر شرایط از نظر اپتیکال داشتن یووی ضروری نیست. حالا اینجا میپرسی که خب حالا چرا بقیه میخرن؟ اکثر کسایی که میگیرن، یعنی 90% کاربرد فیلتر یووی به خاطر محافظت از لنز، اینکه عدسی جلوی لنز خط و خش بر نداره، خط نیفته یا ضربه نگیره. حکم ارزون ترین بیمه رو برای اون لنزمون داره. اگه بیفته زمین یا خراش برداره، صدها برابر، نمیشه اینو چیز گفته به صورت عددی گفت، چند برابر ارزون تر از اون عدسی جلوی لنزه. اون خیلی مکافات داره، باید بیای بدی تعمیر، عدسیش رو عوض کنن، تعویض بکنن. این فقط یه فیلتره که باز میکنی، یه فیلتر دیگه ای رو میبندی. خب حالا اینجای داستان میپرسی که این که خوبه، برای چی بعضیا نمیخرن؟ خب ببین، این یه لایه شیشه اضافه است که روی روی لنز میاد. پس اگه کیفیت پایینی داشته باشه، باعث میشه تصویرتون کمی شارپنسش رو از دست بده. مهمتر از اون، در شرایط نوری مختلف مثل عکاسی رو به منبع نور میتونه باعث ایجاد فلر تو تصویر بشه، باعث ایجاد گوستینگ تو تصویر بشه. خب حالا شما چی میگی؟ میگی ما فیلتر یووی بگیریم یا نه؟ نمیشه من کلن این مورد رو به قطعیت بگم که گرفتنش خوبه یا بد، ولی میتونم این توصیه رو بهتون بدم که اگه میخواین یووی با کیفیتی بگیرین، ولی اگه میخواین از این فیلترهایی که فیلتر یووی هایی که تو بازار ریخته از اونو بگیرین، جفتی 100 تومن، جفتی 200 تومن از اینا بگیرین، نه داداش نگیر. شما داری به تصویر و فیلمت آسیب میزنی، بعدم متوجه میشی. بخش دوم، فیلترهای خلاقانه و جلوه های ویژی یا به صورت همون ادایی. فیلتر میست یا سافت فوکوس. اگه دنبال لوک و نگاه سینمایی هستی، جادویی میخوای تصویر داشته باشی و یه تصویر نوستالژیک داشته باشی، این فیلتر دقیقاً برای شماست. تو این فیلترها سطح شیشه با ذرات بسیار ریزی پوشونده شده، مثل بلک پرو یا چی میگن گلیمر گلاس.
خب و اینا باعث میشه که اون منبع نوری که شما تو تصویرتون دارین رو به صورت محو داشته باشین که یه حالت نوستالژیکی به تصویرتون ارائه میده. یا اگه میخواین از یک شخصی فیلم برداری بکنی به صورت پورتره، دیگه اون شارپنس و چی میگن کنتراست پوست رو به وضوح نخواهی داشت، به خاطر همین یک نرمی تصویر رو خواهی داشت که بعضیا میپسندن، بعضیا میگن سینماییه و از این فیلترها استفاده میکنن. پس در کل باعث میشن که منابع نوری پراکنده بشن، هایلایت ها حالت دیفیوژن داشته باشن، درخشان تر بشن، منابع نوری روشن مثل چراغ‌های خیابون یا پنجره آفتابی یه درخشش و حاله بسیار دلنشین، همون گلو دور منبع نور ایجاد میشه و تصویرتون یه حالت مخملی طور پیدا میکنه. کاهش شارپنس دیجیتال، سنسورهای امروزی بیش از حد شارپ هستن. این فیلترها اون شارپنس تهاجمی رو کمی نرم میکنن تا تصویر حس آنالوگ و فیلمی به خودش بگیره. کاربرد این فیلترها چیه؟ تو عکاسی پورتره، فشن و تو فیلم برداری برای ایجاد حس نوستالژیک یا رویایی استفاده میشه. اگه میخواید ویدیوهاتون شبیه فیلم‌های دهه‌های 60 و 70 بشه، این فیلتر رو استفاده بکنین و حال بکنین. آیا داشتن این فیلتر ضروریه؟ خیر. این یه فیلتر کاملا خلاقانه و سلیقه‌ایه، اما اگه استایل کاریتون به این حس سینمایی نیاز داره، اینو بدونین که با این فیلتر میتونین به راحتی اونو در بیارین. البته با ادیت هم میتونین اینو کش بکنین، ولی با فیلتره دیگه همه چی اوکی میشه و اون زمانی که قراره برای ادیت بذارین رو دیگه صرفش نمیکنین. 5 فیلتر GND یا چگالی خنثای تدریجی، حالا میشه گفت فیلتری دیگه از خانواده ND هستش که مخصوص عکاسان منظره طراحی شده. عکاسای منظره حتما با این مشکل مواجه شدن، اینکه وقتی میخوان از یک طبیعتی، از یک منظره تصویر بگیرن، عکس بگیرن یا فیلم برداری بکنن، آسمونشون خیلی روشن میفته. وقتی میان نوردهیشون رو با آسمون تنظیم کنن، زمین حالا یا سوژه‌ای که اونجا دارن، کوهی باشه، درختی باشه، اون دیگه خیلی تاریک میشه. الله اکبر. یا اگه بیان با زمینه پایین نوردهیشون رو تنظیم بکنن که آسمونشون خیلی روشن میشه و اون دیگه اون دیتا ها رو ندارن. این فیلتر GND نصفش هیچی نداره، یعنی شیشه است، نصفش ND کار شده و این مشکل رو حل میکنه که روی هولدری، بعد اکثرا هم من چیز دیدم، حالت مربعی و مستطیلی دیدم این فیلتر GND رو با یه هولدری جلوی دهنه لنز بسته میشه، روی هولدر میاد و اون نصف تاریکش میفته قسمت آسمون و اون نصف روشنش میفته قسمت همون پایینی طبیعته دیگه. اون مشکل رو حل میکنه، یعنی آسمون رو تیره تر میکنه که با حالت نصفه طبیعت تصویر خیلی بهتری داشته باشه. حالا یکی میاد اینجا میپرسه که آقا شما تو محتوای قبلی گفتی که ما وقتی با همچین محیطی گیر کردیم با تکنیک HDR عکاسی بکنیم. آره اونم میشه، به روش HDR هم میشه که عکاسی کرد، ولی خب HDR خودتون میدونین دیگه، باید چند تا شات بگیری، بعد بیای تو ادیت اونا رو کنار هم بذاری تا بتونی یک عکس پر دیتیل و با جزئیاتی با دامنه دینامیکی بالایی داشته باشی. ولی این فیلتر میاد با یک شات همه چی رو حل میکنه دیگه، نیازی به چیز نیست، HDR. حالا این فیلترهای GND به دو شکله، به صورت سافت اج، یعنی اون مرز تیرگی و روشنایی به صورت سافت، یعنی به صورت گرادینت کم میشه که اون مناسب مناظری هستش که خط افقشون مشخص نیست، مثلا کوهستان باشه یا جنگلی فلانی باشه،
و یه مورد دیگه ای هم هست که هارد اج، یعنی مرز تیرگی و روشنایی کاملا تیزه. این هم مناسب برای عکاسی از دریاست که خط افق کاملا صاف و مشخصه. آیا فیلتر GND ضروریه؟ نه، به هیچ وجه. اگه عکاس منظره به طبیعت و لندسکیپ هستی، اگه نمیخوای همیشه عکاسی HDR داشته باشی ولی دامنه داینامیکی بالایی داشته باشی و زیاد زمان تو صرف ادیت و فلان نکنی، فلان عکس فیلتر GND بگیر، خودتو رها کن، خلاص بکن. 6. فیلتر استار یا ستاره ساز. در نهایت میرسیم به یه فیلتر تفریحی و خلاقانه به اسم فیلتر استار. این فیلتر چطور کار میکنه؟ این فیلتر روی سطح خودش دارای خطوط مشبک و حکاکی شده است. این خطوط باعث شکست نور میشه و وقتی نور نقطه‌ای قوی مثل یه چراغ خیابون یا نور ماشین از این خطوط رد میشه، به شکل یک ستاره 4، 6 یا 8 پر در میاد و اونم مونده که فیلتر چجوری تهیه بکنی. خب فیلتر استار کجاها کاربرد داره؟ عکسای شب، ایجاد جلوه فانتزی و پرزرق و برق به چراغای شهر میده، یا عکاسی جواهرات، میتونه درخشش نور روی الماس یا فلزات صیقلی رو به شدت بولد کنه. این فیلتر صرفاً یه ابزار خلاقانه است. تو اکثر مواقع جلوه اون کمی قدیمی به نظر میرسه، اما تو شرایط خاص و با استفاده کم، زیاد نه، کم، میتونه جذاب باشه. این تنها فیلتریه که شبیه سازی جلوه اون تو فتوشاپ کاملا آسون. پس اگه میخواید شروع بکنی نیازی به خرید اون نیست، یعنی نخرید، هزینه اضافی نکنید. و مثل همیشه خیلی خوشحال شدم که تا آخر این محتوا هم با من همراه بودین. اگه این ویدیو رو دوست داشتی یه لایک برام بزن که انرژی منم بیشتر بشه و کانالمو دنبال کنی که کلی مطالب در مورد عکاسی و تصویربرداری، چه با گوشی چه با دوربین، دارم که میتونه سطح و علم تو رو، سطح دانش تو رو خیلی بالاتر ببره. و میدونم اگه تازه کار هستی، اگه آماتور هستی، اگه تازه به این عرصه وارد شدی، کلی سوال تو ذهنته. اگه میخوای این سوالا رو یک جا جوابشو بگیری، حتما بهت پیشنهاد میکنم که این محتوامو از دست ندی. خیلی مراقب خودتون باشین. تو ویدیوی بعدی میبینمتون. خیلی مخلصیم.